خوش ریشه ترین درخت میوه‌ای که میتونی بره بشه گلمه جیری تکثیرش کنی همین انجیره. تنها کاریشو باید بکنی میری یه شاخه انجیر از روی درخت خودتون، باغچه خودتون یا باغچه همسایه‌تون برمی‌داری. بعد اینکه شاخه رو تهیه کردی میتونی در ابعاد 20 سانت 40 سانت هم تهیه کنی، یا میتونی مثل من در ابعاد 10 سانت تهیه کنی. به مدت بعد تهیه گلمه به مدت تقریبا 5 روز 6 روز میذاریمش داخل یه هورمون خونیجی دستساز که کمک میکنه ریشه زایی بهتر و سریعتر صورت بگیره. 5 روز بعد میکاریمش. در روز دهم همونجوری که میبینید زبانه زنی میکنه و روز 20 تبدیل میشه به این حال خوب و کوچیک که آماده کاش در گلدون اصلی هست. خیلی راحت این فرایند، فقط باید 3-4 تا نکته اصلی و کلیدی رو رعایت کنید تا بتونید گلمه جیری خیلی راحت و اصولی و نتیجه بخشی رو داشته باشید. سلام عرض ادب و مجدد. امروز در خدمتتون هستیم با گلمه جیری درخت انجیر. دو نوع شاخه داریم. شاخه‌ای که الان میبینید سال گذشته تا این قسمت مثل همین شاخه‌ای که میبینید سرشاخه بوده. این شاخه امسال رشد کرده و از این قسمت به اینجا رشد کرده و شاخه داده. همونجوری که میبینید روی شاخه‌های یک ساله قسمت‌هایی هستش که میتونن تبدیل به جوانه بشن، مثل این یا مثل این یا همینجوری که اینجا میبینید، اینجا ببخشید و اینجا. ولی روی شاخه‌های 2 ساله این جوانه ها نیستن و عملا نمیتونن تبدیل به جوانه بشن. و شما در نظر بگیرید وقتی هم که شما این شاخه رو به عنوان یک گلمه در نظر بگیرید و بکارید، در صورت ریشه دیهی هم ریشه زایی هم هیچ گونه جوانی تولید نمیکنه و شانس جیرایی و گرفتن گلمه شما به شدت پایین میاد. عملا شما نمیتونید از این نوع گلمه جیری نتیجه بگیرید. پس شاخه‌هایی که ما به عنوان گلمه انتخاب میکنیم صرفا شاخه‌های من خودم ترجیحاً شاخه‌هایی که سال اول رشد کردن و شاخه‌های 1 ساله هستن از این شاخه‌ها استفاده میکنم برای گلمه جیری. یه مورد دیگه هم که اینجا هستش باید بهش توجه کنیم این هستش که وقتی شما الان اگه بخواین در فصل بهار گلمه جیری کنید به مستقیم به زمین انتقال بدید، در این ابعاد برای گلمه جیری کافی هستش. ولی من چون داخل منزل اینها رو گلمه جیری میکنم و اکثرا داخل گلدان یا تا وقتی که هوا مساعد باشه به من بتونم اینا رو به بیرون از خونه انتقال بدم، به باغ انتقال بدم، داخل خونه نگهداری میکنم. به همین خاطر تعداد اندازه گلمه هایش تهیه میکنم کوچیک هستش، هیچ مشکلی نداره. حتی در ابعاد 2 بند یا 3-4 بند یا کل شاخه رو میتونید به عنوان گلمه جیری شاخه‌اش مد نظر دارید برای گلمه جیری انتخاب کنید. فقط باید دقت داشته باشید که گلمه‌اش به عنوان شاخه مد نظر دارین که این رو تکثیر کنید، نباید بیشتر از 30 سانت اینا باشه، خوب نیست. حالا یه مورد دیگه که اینجا هستش، من همونجوری که گفتم شاخه رو در 3 بند، چون در داخل منزل اینها رو تکثیر میکنم، در 3 بند تهیه میکنم اندازه تقریبا 10 سانت. حالا اینا بمونن کنار. این شاخه‌هایی که من تهیه کردم، یه نکته که اینجا هستش، شاخه‌هایی که ما سرزنی میکنیم و از انتهای شاخه ها هستن، الان اینجا انتهای شاخه هستش و اینجا ابتدای شاخه، هر چقدر که به انتهای شاخه نزدیکتر بشیم ریشه زایی و جوانه زنی اینها به شدت پایین میاد و عملا اون کیفیتی که قسمت های پایینی در ریشه زنی و جوانه زنی دارن رو قسمت های بالایی این سر شاخه نداره. نمیگم 100% چیز نمیده، ریشه زایی نمیکنه و رشد نمیکنه. مطمئن باشید که 100% رشد میکنه، ریشه زایی میکنه. ولی در گلمه هایی که سرزنی شده مثل اینها گلمه بیشتر تحریک میشه برای رشد و ریشه زایی. این گلمه ها من خودم بارها این رو در درختان انجیر دیدم که گلمه هایی که سرزنی شدن نسبت به گلمه هایی که سرشاخه انتهاییشون موندن، هم در ریشه زایی و هم در جوانه‌دهی و رشد به مراتب بالاتر و بیشتر از این گلمه هایی که سرشاخهشون مونده بودن.
حالا دومین موردی که باید بهش توجه کنیم این هستش اول شاخه‌ای که توضیح دادم چطور باید شاخه‌ها رو انتخاب کنیم و آماده کنیم. در درختان معمولی مثل انگور، ببخشید اجازه بدید، الان در درختانی مثل خرمالو شاخه رو از ته تمیز میکنیم تا ریشه زایی از اینجا صورت بگیره، چون وقتی ما روی درخت هم میخوایم اقدام به ایرلیرینگ یا ریشه گیری هوایی کنیم باید قسمت پوست رو برداریم تا از قسمت های چوبی به ما ریشه بده. درخت های مثل خرمالو یا حتی انار البته نیازی هم نیست برداری، در صورت برداشتن خیلی بهتر ریشه میده به ما این قسمت های پایین رو برمیداریم. حتی در درختانی مثل انگور شاخه رو به صورت اوریب مثل همین کات میزنیم تا سطح تماس به ریشه دهی بالا باشه و سطح تماسی که داره خیلی زیاد باشه نسبت به شاخه‌ای که مسطح و صاف بریده شده. ولی در درخت انجیر، شاخه درخت انجیر، ما ریشه زایی رو از انتهای بند تا الان این زبانه رو که میبینید از اطراف این بند جوانه فقط ریشه زایی ها رو داریم. همینجور که میبینید روی همه جوانه ها این نقاط ریز چه قراره هستش تبدیل به کالوس و بعدن هم تبدیل به ریشه بشه وجود داره. ما اینها رو داریم، پس نیازی نیست که ما اینها رو اوری کات بزنیم، فقط نزدیک و چسبیده به چشم پایانی انتهایی کات رو میزنیم. و تا چرا یه نکته دیگه هم که باید خدمتتون عرض کنیم این هستش علت این که نزدیک و چسبیده به تنه اصلی من کات میزنم، زبانه پایانی کات میزنم، این هستش اگر بتونم دو تا زبانه که اطرافشون این نقاط سفید رو میبینید و قرار هستش تبدیل به کالوس و بعد هم ریشه بشن، بتونیم داخل و زیر خاک نگه داریم. چون گلدون هایی که من اول استفاده میکنم کوچیک هستن و عملا هم نیازی نیست که بعد گلمه جیری اطرافش رو تمیز کنیم یا کار دیگه خاصی روی این انجام بدیم. همونجوری هم که گفتم از این قسمت ها قرار ریشه رو به ما بده و تنها گلمه جیری به این صورت و کاشتش میتونه کافی باشه. نکته سومی که باید بهش توجه ویژه بکنیم این هستش وقتی که شما یک شاخه انجیر رو برش میزنید، این شیرش مثل شیر هستش و به شیر انجیر میگن، از داخل شاخه خارج میشه. بعد از برش دادن این گلمه ها حداقل باید اینها رو به مدت 1 هفته داخل آب نگه دارید. به این صورت سر و ته رو سعی کنید قاطی نکنید و داخل آب میذاریم. البته این آب نیست، یه هورمون دستساز خونگی هستش برای ریشه دار کردن گلمه ها از این استفاده میکنم. ویدیوی قبل هم توضیح دادم و باز هم اینجا گوشه ویدیو میذارم، میتونید برید اون ویدیو رو هم ببینید. مطمئنم که در بحث گلمه جیری و ریشه دار کردن گلمه هاتون خیلی براتون مفیده و به کارتون میاد. بعد اینکه گلمه ها رو تهیه کردیم تقریبا به میزان 1 هفته داخل آب میذاریم تا این قسمت های پایانی که شیرابه و شیرشون رو میدن رو پس بدم و آب و هورمونی که تهیه کردیم هم این هورمون کمک میکنه که این قسمت ها شروع کنن به کالوسایی و ریشه زایی، چون هورمون ریشه زایی هستش از عصاره درخت بیت هست و فوق العاده در ریشه زایی و ریشه دار کردن گلمه ها موثر هستش. حتی میتونید روی نشاهاتون هم استفاده کنید. الان فصل زمستان هستش و شیرابه درخت خیلی کم هستش، به مقدار تقریبا 1 هفته بمونه میتونه این آب و هورمون رو جذب کنه از طریق آوندها و بعد 1 هفته شما وزن الان این گلمه رو الان اندازه بگیرید 1 هفته بعد 100% افزایش وزن خواهد داشت، چون آب رو جذب میکنه و در داخل خودش نگه میداره و این در موفق بودن گلمه به شدت و خیلی مهم هستش. خب بعد اینکه گلمه ها رو تهیه کردیم داخل آب گذاشتیم به مدت تقریبا 1 هفته میذاریم بمونه. اجازه بدید من اینجا قبلا
تهیه کردم. این الان میبینید قلمه انجیر هستش. تقریبا 1 هفته موند و الان 1 هفته تقریبا 5-6 روز همچی هستش داخل این پوسته تخم مرغ اینو کاشتم. میبینید که زبونه داده به این صورت. از همون قسمت های بالایی که گفتم زبونه داده. سعی کنید این زبونه باشه. زبونی که در شاخه‌های 2 ساله همونجوری هم که گفتم نیست، ولی در شاخه‌های 1 ساله همونجوری که میبینید اینجا یک زبونه داریم و همینطور اینجا یه زبونه ریز داریم. همون زبونه هستش که میترشه به مرور زمان و تبدیل به برگ میشه و در صورت ریشه دار شدن و ریشه دهی انجیر ما این میتونه تبدیل به یک نهال خوب و زیبا بشه که من قبلا اجازه بدید قبل این هم تهیه کردم. میخوام خدمت شما دوستان عزیز رو هم نشون بدم به این صورت که میبینید. الان من این قلمه رو تقریبا نزدیک به 20 روز انتقال دادم به داخل پوسته تخم مرغ. تنها کاری که باید بکنید نیازی نیست به لیوان یشوه مصرف و گلدون و سینی کشت پول بدید. یه شونه تخم مرغ مثل این نیازه و تخم مرغی که سر صبح میخواین سر صبحونه یا هر موقعی از طول روز که میخواین مصرف کنید با چند ضربه ریز اطراف تخم مرغ پوسته بالایی تخم مرغ رو برمیداریم و بعد از برداشتن این پوسته تخم مرغ محتویاتش رو خالی میکنیم و میذاریم 3-4 روز این پوسته تخم مرغ خشک بشه. بعد خاکی که استفاده میکنیم این هم خدمت شما دوستان عزیز توضیح بدم. خاکی که استفاده میکنیم بهترین خاک برای ریشه دار کردن قلمه ها مخلوط کوکوپیت و ماسه هستش به میزان 1:1. همونقدر ماسه استفاده میکنید همینقدر هم شما میتونید کوکوپیت استفاده کنید. به میزان 1:1 میتونید ماسه و کوکوپیت استفاده کنید و بعد انشالله 20 روز شاید این هستی که این قلمتون به این زیبایی و خوشگلی تبدیل به یک نهال انجیر میشه. کم کم الان این موقعش نیست. انشالله وقتی که به گلدون اصلی هم انتقال میدم ویدیوش رو تهیه میکنم و خدمت شما دوستان عزیز توی چنل قرار میدم. نیازی هم نیست که موقع کاشتن شما این پوسته تخم مرغ رو در بیارید، چون پوسته تخم مرغ خودش سرشار از کلسیم هستش. برای درخت انجیر هم مفید هستش. میتونید تنها با چند ضربه مثل همین که من الان اینجا انجام میدم با چند ضربه این پوسته رو بشکنید و بذارید داخل گلدون اصلی تا ریشه ها از داخل این شکستگی ها رشد کنن و سرتاسر گلدون شما رو بگیرن و هم نوعی محافظ هستش برای قلمه شما و هم نوعی تقریبا کود هستش که شما میتونید در موقع قلمه گیری انجیر از این استفاده کنید. همونجوری که میبینید الان خیلی خوب و عالی تبدیل شده به این حال انجیر. تقریبا 10 روز بعد از کاشت و 20 روز بعد از کاشت. خب دوستان عزیز ممنون که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. اگه تا اینجای ویدیو اومدید و هنوز لایک نشدید لطفا با یک لایک از ما حمایت کنید و کمک کنید که این ویدیو به محتوای دست افراد و علاقه‌مندان بیشتری هم برسه. و اگر هم نمیخواید مطالب و ویدیوهای بعدی رو از دست بدید آیکون کانال رو معمولا اینجا میذارم، میتونید روی آیکون کانال بزنید و عضو کانال ما بشید. تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپاریم. به امید دیدار.